فرزین ندیمی تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ما همراه هستند. آقای ندیمی خوش آمدید. در مورد موتورهای موشکی که با سوخت مایع کار میکنند به ما بیشتر بگین، این موشک ها چه قابلیت هایی دارن؟ موتورهای راکتی، حالا چه برای مصرف نظامی باشه برای موشک‌های جنگی یا برای راکت‌های حمل ماهواره، معمولاً یا از سوخت مایع استفاده می‌کنن یا از سوخت جامد. هر کدوم از اینا امتیازات و نقاط ضعف خاص خودشونو دارن. در مورد سوخت مایع برای نمونه میتونه با وجود اینکه پیچیده‌تر هست، تجهیزات ظریف‌تر و پیچیده‌تری نسبت به یک موتور سوخت جامد داره و ساختن اون هزینه بالاتری داره، نگهداری ازش هزینه بالاتری داره، ولی میتونه قدرت بیشتری رو نسبت به وزن خودش و همینطور وزن سوختی که حمل می‌کنه این موشک تولید بکنه و محموله بیشتری رو به خودش بالا ببره. حالا این محموله میتونه یک سر جنگی باشه یا میتونه یک ماهواره برای مدار زمین باشه و همینطور هم از نظر امکانات بیشتری از این نظر داره که میشه مقدار اون تراس یا اون نیروی رانشی که این موتور راکت سوخت مایع تولید میکنه میشه تنظیم کرد، میشه تغییراتی درش داد و نسبت اون سوخت و اکسیدایزری که این راکت هم میکنه رو میشه نسبت با هم تغییر داد تا در نتیجه اون میزان در تکانه ویژه استفاده هم گنی اون نیروی رانشی که ایجاد میکنه به نسبت سوختی که مصرف میشه رو بیشتر هست نسبت به سوخت جامد و این میشه تغییراتی درش ایجاد کرد. سوخت موتور سوخت جامد ساده تر هستن، نگهداری ازشون آسون تره و میتونن اونها رو خیلی مدت بیشتری در انبارها نگهداری بکنن، ولی خب با وجود اینکه اون شتاب اولیه بالاتری داره ولی قدرت کمتری در مجموع نسبت به موتور سوخت جامد. در تصاویر سوختگی در محل آزمایش مشخص است. این سوختگی در محل آزمایش نشان دهنده چه چیزی است دقیقا؟ ببینید این عکس رو که مقایسه آدم میکنه متوجه میشه که در همین چند روز اخیر یک آزمایش موتور سوخت مایع انجام گرفته در اون تست استند مشخص در سایت خوجه. ببینید معمولا موتور سوخت مایع به صورت عمودی نصب میشن در تست استند که عمودی هست. معمولا موتور سوخت جامد به صورت افقی روی یک سکوی بتونی قرار میگیرن و آزمایششون میکنن. در شاهرود برای نمونه 4-5 تا از این سکوهای بتونی هست برای آزمایش موتورهای سوخت جامد. در سایت بیگنه در غرب تهران هم همینطور هست. در خوجه به خاطر اینکه صنایع شهید چراغی که وابسته هستش به مجموعه گروه های شهید همت در روی موتورهای سوخت جامد کار تحقیقات انجام میده و به نظر میرسه که این استند بزرگی که الان از که 20 سال اونجا ساخته شده و ازش استفاده میشه اخیراً یک آزمایش موتور با قدرت بالا انجام گرفته، ولی اینو باید من تاکید بکنم که این چیز جدیدی نیست و در 20 سال گذشته بارها و بارها این نوع آزمایش را روی موتورهای با تراست بالا در این استند خاص انجام گرفته. آیا اساساً میشه از این آزمایش‌ها اینطور برداشت کرد که جمهوری اسلامی در حال آماده کردن موشک‌هایی است که بتونن کلاهک هسته‌ای حمل کنن؟ ببینید الان چندین ساله که این احتمال داده میشه که جمهوری اسلامی داره روی موشک‌های قاره پیما کار می‌کنه، موشک‌هایی که بیش از 5500 کیلومتر برد دارن و میتونن که کلاهک‌های اتمی رو به بردهای خیلی زیاد در نهایت اگر تا 10,000 کیلومتر برد داشته باشه حتی به ایالات متحده برسونن. ولی این نکته رو باید تاکید کردی، اگر واقعا ایران دنبال موشک قاره پیما باشه حتما دنبال این هم هستش که کلاهک اتمی براش تولید بکنه، چون واقعا از نظر نظامی بی‌معنی هستش که شما یه موشکی داشته باشید با برد بیشتر از 5500 کیلومتر و بخواید روش کلاهک متعارف داشته باشید. این هیچ تعریف و هیچ کاربرد نظامی نداره. من فکر نمی‌کنم برای جمهوری اسلامی بیشتر از 4000 کیلومتر یک کلاهک متعارف ارزشی رسوندنش رو داشته باشه. بیش از این باید حتما یک کلاهک اتمی روش کار بکنه. ما میدونیم که طبق اسنادی که اسرائیل خارج کرده از ایران، جمهوری اسلامی کار کرده روی ساخت کلاهک‌های هسته‌ای روی موشک شهاب 3 و حالا به نظر میرسه که داره روی موتورهای سوخت مایع نسل جدید کار میکنه. موشک‌های شهاب 3 و موشک‌های دیگه سوخت مایع ایران تا حالا از تکنولوژی قدیمی موتورهای اسکادبی استفاده میکردن و نوع بزرگتر شدهش که نوداگ کره شمالی هستش، ولی حالا
همونطور که برای نمونه کره شمالی داره نسل جدیدی از موشک‌های غارپیما رو تولید کرده با کارایی خیلی بالا و از روی موتورهای RD-250 روسی که از طریق روسیه و اوکراین قاچاق کرده و دست آورده، به نظر میرسه که ایران هم داره هم کار میکنه روی ساختن موتورهای سوخت مایه و هم ممکنه فناوری اینا رو از کشورهای دیگه به دست آورده باشه مثل کره شمالی. سپاسگزارم از شما فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ما.